درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع یو با فتیله نسوز هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. امروز میخوام نسوز کردن فتیله یا دیرسوز شدن یه فتیله رو بهتون یاد بدم که میخوام این شمع یو رو هم آموزش این شمع یو رو براتون بذارم، همین که چجوری فتیله گذاری کنیم و اینکه به چه شکلی اینو نسوزش کنیم. برای چنین شمعی که هم قطرش زیاده و هم شمع بسیار بزرگی هستش توضیح داده بودم تو آموزش قبلی. از فتیله 26 تا 28 نخه استفاده میکنم. این الان یه فتیله 26 نخه هستش که میخوام نسوز کردنش رو بهتون یاد بدم. برای نسوز کردن فتیله یک پیمانه آب نیاز داریم که میریزم داخل این ظرف. این آبو میذارم تا به نقطه جوش برسه. تا آبی که داخل ظرف هست به نقطه جوش برسه من بقیه وسایل بهتون معرفی کنم. این که قیچیه، اینم که سوزن هستش، آشنایی داریم، فتیله ازش رد میشه. این نمک خوراکیه. این پودر بوراکس یا نمک بوراکس هست. اینم که پارافین هستش، سویا وکس ایرانی و سویا وکس خارجی که الان جدیدن تو فروشگاه‌های لوازم شمعسازی به جای این از گرانول هم میارن که برای فروش. این 100% طبیعی. اینم که رنگ جامد مکعبی کرم نوشته کرم استخوانی. آبی که داخل این ظرف هست به نقطه جوش رسید، نگاه کنید. حالا یه قاشق غذاخوری نمک بوراکس رو من داخل این آب جوش میریزم. وقتی که اینو داخل آب جوش ریختم، این مقدار فتیله‌ای که شما میخواین بذارین داخل اون آب جوش میتونه 2 تا 5 متر باشه. این الان برای من 2 متره. اینو میریزم، یعنی اینو بازش میکنم و میذارم داخل این موادی که روی گاز هست. اینو به مدت 15 دقیقه میذارم که همینطور داخل این آب و نمک بوراکس باشه. تو این بازه زمانی یه رو که گفتم داخل این آب باشه، یعنی آب و نمک بوراکس باشه، اینو با قاشقی همش بزنید. یعنی نذارین، چون این نخ میاد بالا. ببینید، نه هم بزنین تا کاملا این مواد به خورد اون فتیله بره. خب بعد از یه رو من این نخ فتیله رو از داخل این آب در میارم، یعنی این آب و نمک بوراکسه. یکم داغه، مراقب باشین دستتون نسوزه. خب حالا باید اینو همینطور که خیس هستش نمک خوراکی رو آغشته کنم با این نخ فتیله. ببینین دستم نمکه، یعنی انگشتم همه نمکه، نمک خوراکی. از ابتدا همینجور میگیرم، اینو میارم تا هر قسمتی که نمک داشته باشه دستتون. بعد دوباره نمک میزنم. میتونین اگه براتون اینجوری سخته میتونین این فتیله رو تیکه تیکه کنین، این کار رو انجام بدین. مثلا به این اندازه نمک بزنین بذارین. این الان همه نمک خوراکی گرفته. خب نگاه کنین، من اینو همه نمک خوراکی زدم. حالا اینو میذارم کاملا خشک بشه. حدود چند ساعت، مثلا 3 ساعت 4 ساعت میذاریم کاملا خشک بشه. ببینین وقتی که خشک میشه مازاد نمک رو بگیرین، یعنی خودش اصلا میریزه توی سینی، هیچ نمکی نداره. الان این نخ فتیله های شما آماده است که بره داخل پارافین ذوب شده. این پارافینی که الان میبینین شما اینجا با هم دیگه
من این رو وزن کردم چیزی در حدود 250 گرمه. یعنی اگه این حدود 125 گرم هست، اینم باید 125 گرم باشه. با هم دیگه گذاشتم، یعنی میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. پارافین رو گذاشتم ذوب شد، هنوز بهش رنگ نزدم. این فتیلهایی که درست کرده بودیم میندازم داخل این پارافین ذوب شده. حدود 10 دقیقه میذارم اینو داخل آب جوش که این فتیله داخل این پارافین بمونه و پارافین به خورد این فتیله ها بره. خب حالا بعد 10 دقیقه این فتیله ها رو یکی یکی از داخل این پارافین در میارم. خوب نگاه کنید، سر یه قسمت از فتیله رو تو دستم میگیرم و خیلی اینو آروم به این صورت میکشم. تمام این فتیله ها رو از داخل پارافین درش بیاریم. این پارافینی که ذوب شده میتونید مقدار کمتری رو ذوب کنید، بستگی به اون متراژ فتیلتون داره که چه مقدار متراژ فتیله میخواین نسوز کنید. اگه متراژشون زیاده، خب مقدار پارافینی که میخواین ذوب کنین زیاد هستش. این پارافینی که ذوب شده رو دیگه بذاریم برای نسوز کردن فتیله، برایش هم دیگه استفاده نکنید، چون داخلش هم نمک هست مقدار، به هر حال نمک آزاد میشه داخل فتیله، به خاطر این ممکنه که شمتون رو خراب کنه. اون مقدار پارافینی که گفته بودم به طریق بنماری باید ذوب کنیم که بعد بیارم شمو بهتون بگم. حالا نوبت فتیله گذاری هستش. فتیله‌ای که درست کردم اینجا گذاشتم، اینو از سوزن رد کنم. نگاه کنیم یه مقدارش از سوزن ردش دادم. قالباتون رو مثل همیشه خوب تمیز کنین، اول بشورین و بعد با یه دستمالی خوب تمیزش کنین که پرز و اینا نداشته باشه. فتیلش رو این چون 2 قسمت هست نگاه کنین خوب، یعنی هم این قسمتش باید فتیله گذاری بشه، از وسط اینو ردش میدم سوزنو که این ور در بیاد. میشه این قسمت. اون یکی هم قسمت وسطش رو در نظر میگیرم و فتیله رو در میارم. خب قبل از اینکه پارافینمون رو حالا بریزیم داخلش، حتما باید این سشوار بگیریم، گرما بهش بدین داخلشو، بعد با چسب این 2 تا قسمتی که بازه رو ببندیم، یا با چسب نواری یا با چسب بند. من پارافین رو ذوب کردم، میخوام رنگ کرم درست کنم. شما میتونین هر رنگ دیگه که دوست دارین درست کنین. این رنگ کرم رنگ مایه اصلا نداره، به خاطر همین جامد دارم میریزم. برای اینکه خوب حل بشه حتما باید گرمای زیادی داشته باشه. این مقدار اینا هم میزنم. بچه ها شما میتونین این رنگ های جامد رو یه جای دیگه ای، مثلا یه ظرف کوچیکی رو بردارین، این رنگ جامد رو با یه مقدار پارافین بردارین حل بگیرین، بعد بریزین توی مقدار پارافین بیشتر، مخصوصا رنگ های قهوه‌ای و مشکی. چون رنگ های قهوه‌ای و مشکی رو شما همینجوری این رنگ رو بریزین داخل پارافین تنشین داره. رنگ کرم تنشین نداره ولی رنگ های تیره معمولا تنشین داره. حالا من اینو میذارم دوباره داخل آب جوش که خوب حل بشه. این اسانس آنجل هست، اسمش اسانس آنجله. چند قطره میریزم، زیاد نریزین اسانسو، چون این پارافین الان خیلی داغه. من اون اسانس رو میریزم و هم میزنم. اینو من سشوار گرفتم و 2 طرفشم با چسب پهن بستم. دمای ریختن پارافین داخل قالیب‌های سیلیکونی چیزی در حدود بین 75 80 تا 85 هستش. حالا نمیریزم داخل این قالب. دقیقاً 250 گرم، بین 200 تا 250 گرم پارافین براش کافی. اینو
خیلی کم ضربه آهسته بهش بزنیم. حالا یا با قیچی یا با وسیله چوبی. و بعد قسمت بالاشم چون خیلی بلند فتیلش من میزنم کوتاه میکنم، با نگه دارنده اینو فیکسش میکنم. خب من پارافین رو ریختم، اینم که نگه دارنده ها رو بهش نصب کردم. حدود فکر کنم چیزی بین 6 تا 7 ساعت زمان میخواد تا کاملا خشک بشه. ممکنه که گود بیفته، گودگیریشو با ترش انجام میدم. آموزش گودگیری با ترش رو من گذاشتم تو ویدیوهای قبلیم، لینکش اون بالا میذارم، اگه ندیدید برید ببینید. خب این وقتی که داشت خشک میشد یه فرو رفتگی ایجاد شده بود که به وسیله ترش گودگیریش رو انجام دادم. ببینید دیگه کاملا خنک شده، چندین ساعت هم گذشته. الان میخوام دیگه از داخل قالب درش بیارم. البته این قسمت پایینش هم هست، اضافه فتیله رو کاملا میبرم. اینم از شمع یو. با فتیله نسوس. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع یو با فتیله نسوس هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.